خالق هستی، باشگاه 5 صبحی ها، فصل 4، پارت 2. نویسنده رابین شارما، مترجم رضا اسکندری آذر، گوینده مریم سادات جمشیدی. کارآفرین در حالی که کمی احساساتی شده بود شروع به حرف زدن کرد. این قسمتش خیلی برام معنا داشت. خود من قطعاً به تکنولوژی و موبایل اعتیاد دارم. دست خودم نیست و همش باید همه چیز رو چک کنم. هم اول صبح بعد از بیداری و هم آخر شب قبل از خواب، و همین باعث نشت تمرکزم میشه. به سختی میتونم روی تعهداتی که من و تیمم به کارفرما داده ایم متمرکز بمونیم و این همه توی زندگیم داره انرژیم رو از من میگیره. خیلی پیچیده به نظر میاد. دیگه حتی حس نمی کنم وقتی برای خودم داشته باشم. این همه پیامک، نوتیفیکیشن، آگهی تبلیغاتی و عوامل حواس پرتی و حرفی که آقای سخنران گفت برام خیلی مفید بود، چون من هم استانداردهام رو بالا میبرم تا رهبر باشم. من یک جورهایی به بنبست خوردم. شرکتم خیلی سریعتر از اونی که انتظارش رو داشتم رشد کرد. بیشتر از اونی که تصورش رو داشتم به موفقیت رسیدم، اما 1000 تا چیز هست که مایه استرسم میشه. رو کرد سمت دیگر و دوباره دست به سینه شد. با خودش فکر کرد نمیتونم راستش رو بهشون بگم که واقعا با چه مشکلاتی درگیرم. بعد ادامه داد: مجبور شدم افرادی رو که خیلی دوستشون داشتم تعدیل کنم، چون یاد گرفتم افرادی که در یک مرحله از چرخه حیات کسب و کار جاگیر میشن همزمان با تکامل شرکت ممکنه کارایی نداشته باشن. این کار خیلی برام سخت بود. اونها برای دوران قبلی کارکنان مناسبی بودن، اما به این دوره تعلق نداشتن و یک اتفاقاتی داره توی فروشگاهم میفته که زندگیم رو زیر و رو کرده. راستش دلم نمیخواد وارد بحثش بشم. همینقدر بگم که دوران ناپایداری رو دارم طی میکنم. بی خانمان پاسخ داد: خب درباره حرفی که راجع به افزایش استانداردهای رهبری گفتی، لطفاً این رو یادت باشه که کار یک رهبر اینه که به افراد بی باور کمک کنه رویاهاشون رو با آغوش باز باور کنن، به افراد بی قدرت کمک کنه به ضعفشون غلبه کنن و به افراد بی امید کمک کنه ایمان رو در خودشون ایجاد کنن. و درباره تعدیل کردن نیروهای شرکتت که دوستشون داشتی ولی برای مرحله فعلی کسب و کارت مناسب نمودن، باید بگم که این بخش عادی یک تجارت در حال رشده و دلیلش اینه که اونها نتونستن همگام با شرکت رشد کنن. اونها کار رو با نیروی کم شروع کردن. اونها از یادگیری، ابداع و ارتقا دادن اموری که بهشون محول شده بود دست کشیدن و در نتیجه دیگه اون توسعه دهندگان ارزشمند برای سرمایه گذاریت نبودن. احتمالاً تو رو به خاطر تعدیل شدنشون ملامت کردن، اما این بلایی بود که خودشون سر خودشون آوردن. غریبه ناخوانده این را گفت و مستمعانش را با پیچیدگی ایده هایش درباره تشکیل تیم و برنده شدن در تجارت حیرت زده کرد. کارآفرین جواب داد: آهان دقیقاً، پس ما مجبور شدیم اونها رو پشت سر رها کنیم، چون دیگه نمیتونستن نتایجی رو تحویل بدن که بابتش بهشون حقوق میدادیم. خیلی شبها ساعت 2:30 شب خیس عرق از خواب بیدار میشم. شاید قضیه همین جوریه که ما رو آندرتی راننده فرمول 1 گفت: اگر همه چیز به نظر تحت کنترل میاد، معنیش اینه که به اندازه کافی سرعت ندارید. من که اغلب روزها همین حس رو دارم. ما با چنان سرعتی از کنار نشانه گرهای عملکرد سابقمون میگذریم
که سرم به دوران میفته. اعضای جدیدی که باید آموزش بدیم، برندهای جدیدی که باید مدیریت کنیم، بازارهای جدیدی که باید بهشون نفوذ کنیم، توزیع کنندگان جدیدی که باید تحت نظر بگیریم، محصولات جدیدی که باید تصحیح کنیم، سرمایه گذارها و سهامدارهای جدیدی که باید تحت تاثیر قرار بدیم و 1001 مسئولیت جدید که باید باهاشون سر و کله بزنیم. اگه تا اینجای کتاب رو با هم بودی، لایک و کامنت یادت نره. چه کتابی رو دوست داری برات بخونم واسم توی کامنت ها بنویس و حتما کانال رو سابسکرایب داشته باش که از ویدیوهای بعدی جا نمونی. واقعا به نظرم خیلی کاره. من ظرفیت بالایی برای انجام امور بزرگ دارم، اما بار سنگینی روی دوشم قرار گرفته. کارآفرین غرق در عوامل خودش دستها رو به هم محکم کرد و سرگرمی‌هاش رو گره زد. لب‌های نازکش مثل یک شقایق دریایی در لحظه تشخیص حضور شکارچی بسته شدند و از نگاهش پیدا بود که در رنج و عذاب است، آن هم خیلی زیاد. بی خانمان گفت و در مورد اعتیادت به تکنولوژی فقط یادت باشه که اگر تکنولوژی هوشمندانه استفاده بشه میتونه به پیشرفت انسان کمک کنه. اگر تکنولوژی رو عاقلانه استفاده کنیم زندگیمون بهتر میشه، دانشمون غنی‌تر میشه و دنیای شگفت‌انگیزمون کوچیک‌تر میشه. این استفاده نادرست از تکنولوژی که ذهن مردم رو تباه کرده، بهره‌وریشون رو دچار خسارت و تار و پود جامعه رو نابود کرده. موبایلت داره برات به قیمت ثروت آیندت تموم میشه. این رو میدونستی؟ البته اگر تمام روز داری باهاش ور میری و اینکه گفتی فشار زیادی روت قرار داره، این فوق‌العاده است. بیلی جین کینگ اسطوره تنیس گفت فشار یک امتیازه و بعد در حالی که با دانه‌های تسبیح بازی می‌کرد ادامه داد تو باید رشد کنی و اوج گرفتن به عنوان یک فرد یکی از هوشمندانه ترین راه‌ها برای گذراندن باقی عمرته. با هر چالش فرصتی زیبا برای رشد کردن و رسیدن به نسخه پیشرفته تری از رهبر، نیروی کار یا انسانی که هستی به دست میاری. مانع فقط آزمون‌هایین برای سنجش میزان اشتیاقت برای رسیدن به پاداش بلند پروازی‌هات. اونها ظاهر میشن تا مشخص بشه تو برای ارتقا و تبدیل شدن به شخصی که قادر به نگه داشتن اون حجم از موفقیت چقدر حاضری بها بپردازی. شکست همون رشده. در لباس مبدل و تقریبا در زندگی هیچ چیز مهمتر از رشد شخصی و آزاد کردن قابلیت ها نیست. تولستوی زمانی نوشت همه به تغییر دادن دنیا فکر می کنن، اما هیچ کس به تغییر دادن خودش فکر نمی کنه. به شخص بهتری تبدیل شو تا خود به خود به راهبر بهتر و همینطور بهره‌ور و تولید کننده بهتری تبدیل بشی. و البته با این حرف موافقم که رشد میتونه ترسناک باشه، اما مربیم زمانی یادم داد اون بخش از وجودت که دچار ترسه باید نوعی تسلیم رو تجربه کنه تا اون بخش از وجودت که شایستگی افتقار و مدارج بالا رو داره نوعی تناسخ رو تجربه کنه. این دقیقاً عین کلماتیه که بهم گفت، هم عجیبه هم ژرف. نه؟ بدون اینکه منتظر جواب بماند ادامه داد مربی مخصوصم این رو هم بهم گفت برای پیدا کردن بهترین نسخه خودت باید ضعیفترین نسخه خودت را گم کنی و این فقط از طریق ارتقای بلا انتقاء تأمل مستمر و خودکاوی مداوم امکان پذیره. اگر به طور روزانه خودت رو ارتقا ندی برای باقی عمر
توی زندگی روزمرت گیر میکنی. این موضوع من رو به فکر حرفی میندازه که نورمن کازینو، روزنامه‌نگار موفق، گفت تراژدی زندگی مرگ نیست، بلکه مردن از درون است، آن هم در حالی که هنوز زنده ایم. بی خانمان صدای دور گلویش را بالا برد و گفت استاد ویژم به هم یاد داد که وقتی ما رابطه اولیمون رو با خودمون تغییر میدیم متوجه میشیم که رابطمون با سایر مردم، کارمون، درآمدمون و اثرمون در این دنیا هم تغییر میکنه. خیلی از مردم نمیتونن خودشون رو تحمل کنن، پس هیچ وقت نمیتونن تنها باشن و همینطور ساکت. اونها نیاز دارن دائما با دیگران باشن تا از حس تنفرشون از خیشتن به خاطر هدر دادن اون همه قابلیت فرار کنن و در نتیجه شگفتی و خردی رو که تنهایی و سکوت به ارمغان میاره از دست میدن. یا بلا انتقاء تلویزیون تماشا میکنن بی اون که متوجه بشن این کار خلاقیتشون رو فرسایش میده و حساب بانکیشون رو خالی نگه میداره. کارآفرین تکرار کرد زندگی من خیلی پیچیده شده، احساس میکنم دارم توش غرق میشم، هیچ زمانی برای خودم ندارم، مطمئن نیستم چی به سر زندگیم اومده، فقط اوضاع به یک باره سخت شد. هنرمند در حالی که دستی روی شانه دوست جدیدش می نشاند گفت درکت می کنم. حس به هم میگه تو شرایطت خیلی سخت‌تر از اونیه که داری به ما میگی و این ایرادی نداره. میدونی بعضی روزها زندگی به حدی قمر در عقربه که حتی نمیتونم از رخت خواب بیام بیرون، فقط همونجا دراز میکشم رفیق. چشمام رو میبندم و خدا خدا میکنم اون مه توی ذهنم بره پی کارش، حتی شده واسه یک روز. بعضی وقتها فکرم اصلا درست کار نمیکنه و باقی روزام هیچ امیدی توی قلبم احساس نمی کنم. خیلی ضد حاله و خیلی از آدم ها هم ضد حالن رفیق. نه اینکه جامع گریز باشم، فقط این روزها تعداد آدم‌های احمق خیلی زیاد شده. همه کلی عکس مزخرف با لب‌های قنچه از خودشون میگیرن و میذارن توی اینترنت، در حالی که لباسهایی به تن دارن که پول خریدش رو با کلی زور زدن جور کردن. اونها با آدم‌هایی معاشرت میکنن که ازشون خوششون نمیاد. من ترجیح میدم یه زندگی متفکرانه داشته باشم، یه زندگی مخاطره آمیز، یک زندگی واقعی، درست مثل زندگی یک هنرمند. از این که میبینم مردم اینقدر سطحی نگر شدن کم مونده دیوونه بشم. هنرمند با مشت کوبید کف دست خودش. خطوطی سخت روی خط فکش ظاهر شدند و رگی کبود روی گردن قطورش نبض زد. بی خانمان گفت البته متوجه منظورت هستم. زندگی آسون نیست بچه ها، اغلب اوقات خیلی هم دشواره و بعد با مهربانی یکی دیگر از نقل قولهای بی پایان توی مغزش رو کرد. اما به قول جان لنون همه چیز در آخر درست خواهد شد و اگر هنوز درست نشده معنیش اینه که هنوز به آخر نرسیده. هنرمند به آنی آرام شد و لبخندی روی لبش آمد که کم و بیش دوست داشتنی به نظر می رسید. نفس پرزوری بیرون داد. از نقل قولی که شنیده بود خوشش اومد. کارتون خواب ادامه داد و این صعود به عرصه نادر استادی در زمینه حرفه و زندگی شخصی که ظاهراً هر 3 نفرمون براش ثبت نام کردیم برای آدم‌های ضعیف نیست. ارتقا دادن زندگی به منظور شناختن لذت واقعی و بهینه‌سازی مهارت‌ها برای تسلط به زمینه حرفه‌ای خیلی اوقات میتونه دشوار و پردردسر باشه. لازمه که باهاتون صادق باشم. این یه نکته کلیدیه که یاد گرفتم
بهای درد و دشواری رشد خیلی کمتر از بهای نابود کننده افسوسه. هنرمند حین نوشتن این جمله توی دفتر یادداشتش پرسید این جمله را کجا یاد گرفتی؟ بی خانمان جواب داد هنوز نمیتونم بهت بگم و بر درجه راز و رمز جایی که دانشش را کسب کرده بود افزود. کارآفرین از هنرمند رو برگرداند و تعدادی از افکارش را توی دفتر یادداشت موبایلش تایپ کرد. بی خانمان دست کرد داخل جیب پیراهن کهنه سوراخی که به تن داشت. کارت مقوایی کوچکی بیرون آورد و مثل یک بچه کودکستانی در حال انجام بازی نشان بده و تعریف کن. بالا نگهش داشت. این رو وقتی خیلی جوان بودم و داشتم اولین شرکتم رو راه اندازی می کردم فرد موفقی بهم داد. اون موقع خیلی شبیه الان شما رفقا بودم. یه عالم رویا داشتم و مصمم بودم اثری روی این دنیا باقی بذارم. تشنه این بودم که خودم رو اثبات کنم. پر از شور و اشتیاق بودم که بازی رو در دست بگیرم. میدونید ما 50 سال اول عمر رو صرف تلاش برای به دست آوردن حقانیت میکنیم. ما تشنه تایید اجتماعی. دلمون میخواد همتایان ما بهمون احترام بذارن. خدا میکنیم همسایمون ازمون خوشش بیاد. کلی چیز میخریم که واقعا بهشون نیازی نداریم و مدام دغدغه به دست آوردن پولی رو داریم که واقعا ازش لذت نمیبریم. هنرمند در حالی که موهای بافتش روی شانه هایش تاب میخوردن تون سر جنباند و حالت بدنش را عوض کرد. بعد زیر لب گفت کاملا درسته. حالا سالن همایش دیگر خالی شده بود. اگر ما شهامت درون نگری رو داشته باشیم پی میبریم که این کارها رو به این دلیل انجام میدیم که تعدادی حفره درون خودمون داریم. ما به غلط باور داریم که اون اقلام از دنیای بیرون میتونن حفره‌های درونمون رو پر کنن، در حالی که هیچ وقت پر نخواهند کرد. هرگز. به هر ترتیب خیلی از ما وقتی به نیمه عمر میرسیم یک تغییر مسیر درست میدیم. تازه متوجه میشیم که قرار نیست تا ابد زنده باشیم و روزهای زندگیمون محدودن و به این ترتیب با میرایی خودمون ارتباط برقرار میکنیم. و نکته مهم همینجاست. ما متوجه میشیم که قرار روزی بمیریم. آنچه واقعا اهمیت داره جلوی چشممون وضوح میگیره. بیشتر اهل غور و تفکر میشیم. کم کم به این فکر میکنیم که آیا از استعدادهامون درست استفاده کردیم؟ آیا به ارزشهامون وفادار بودیم؟ آیا به اون طریقی که به نظرمون درست میاد موفق بودیم؟ و به این فکر میکنیم که اونهایی که بیشتر از همه دوستشون داریم بعد از مرگمون چه حرفهایی دربارمون خواهند گفت. و اینجاست که خیلی از ما دستخوش یک تغییر اساسی میشیم. ما از دنبال حقانیت و تایید جامعه رفتن دست بر می داریم و به فکر ساختن یک میراث معنادار می افتیم و 50 سال دوم کمتر درباره من و بیشتر درباره ما خواهد بود. کمتر درباره خودخواهی و بیشتر درباره خدمت رسانی دست از اضافه کردن به اقلام و دارایی هامون برمی داریم و شروع می کنیم به کسر کردن، ساده کردن. یاد می گیریم که از زیبایی های ساده لذت ببریم. بابت معجزات کوچک شکرگزار باشیم. ارزش بی نهایت آرامش خیال رو قدر بدونیم. وقت بیشتری رو به پرورش روابط انسانی صرف کنیم و تازه درک می‌کنیم کسی که بیشتر می‌بخشه پیروز میدانه و اون وقت آنچه از زندگیمون باقی مونده رو وقف همه جانبه خودمون به عشق ورزیدن به زندگی و مهر ورزیدن
به تعداد زیادی از مردم میکنیم و این به طور بالقوه تبدیل میشه به دروازه ورودی ما به جاودانگی. کارآفرین رو به هنرمند زمزمه کرد: آدم خیلی خاصیه. ماها بود اینقدر امیدوار، پر انرژی و متعادل نبودم. پدرم همیشه کمکم میکرد دوران سخت رو پشت سر بذارم. بعد از فوت اون دیگه کسی رو نداشتم که بهش تکیه کنم. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.